تیشرت فقط 198 تومنه. آب ویژه داریم دور تا دور. خانم بیایید داخل قیمت ها رو ببینید. خانم بفرمایید داخل مغازه هر وقت ایوان جان من از این بگیرم. اباقالی هم بگیر بیسید بین خیلی تمیزه مثل اون خیلی تمیزه
از این چیزا نمیخواد. آقا قیمت رو چند؟ اینا وسط قیمت از 200 تومن است پشت رفته. من متوجه نشدم چی؟ از 200 تومن زنگ دیدی با گوشی رو پشت میگیرم تو باتری با اون مشتاق سلام خودم بوم ترکیبی همبرگر داره کار فلکه دوم دزدی سفت سیناریو 60 صادقیه من کلا تهران هم فعلا نمیدونم معلومه چند روز باشه نه بازش کنیم صاحبان رو باز کنیم تابستونی برده بودیم بعد گفتم به چه مدلی یه لحظه تایه مثلا فکر تو هستم ماشین زمانی پشت این دکه ماشین بعد اینا اومدن نمیتونستن
شوخی کردم این حرف رو باید زدم. یه پرده بردار.